اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مسائل هایی که این روزها بسیار زیاد با ویلا مشه در بارشی و بسیار زیاد از مسوال مشه در بارشی و در باره مزی جوان 16 ساله 15 ساله که در ایران مورد ظلم قرار گرفته. واقعا مویر مزامت و واقعا ایرا از حکومت ایران و از دولت ایران میخوای که اونایی که ظلم کردن جوان مورا ایرا انصاف بده و انشالله ما امیدوار هستیم که انصاف بده. لیکن ساعت ایرم تو کنی که از من که پس پشت از واقعات و پس پشت از جریان ها پس پشت از حادثات که و علت ها را باید بررسی کنیم. اول خیر بون که نظام جمهوری اسلامی یعنی ایران هیچ وقتی ناموکد وقتی که ساعتی سوال بونی و بعضی اوقات بعضی ناانصافیات که چی دیسکس بونی اون همیر موقع که مو هیچ وقت ادعای نداری، مو هیچ وقت این ناره نداری که مو 100% احکامات اسلامی را پیاده کنی. و حتی امام علی علیه السلام در زمان خوب که 4 سال و 4 ماه حکومت کردن، در زمان حکومت امام علی علیه السلام در منی خود حکومت امام علی علیه السلام بسیاری از افرادها بودن، بسیاری از کارمندای امام علی علیه السلام حتی بعضی از در کلان پست هم بودن. اینها از گیش اشتباهات مشودن و امام اونها سرزنش میکردن. محمد بن ابی بکر که است در یک جای بزرگوار که بسیار عجیب انسان بود، بچه خلیفه اول را سرزنش کرد و البته بعض اوقات شهید هم شده. لذا دمنی خود زمان حکومت امام علی علیه السلام این نفس همارا موجود بود، ابلیس موجود است، شیطان موجود است، افرادها را گمراه مونه و امام از خود جیل داشته، مثلا امام از خود زندان داشته، امام از خود اونها را سزا، تعزیرات و حدود که است جاری میکردن. معنیش است که در خود حکومت امام علی علیه السلام هم یک سوسایتی که تو منی بعض اوقات هرج و مرجی یا بعض اوقات بعض گناه‌ها را انسان میگن. خب نظام جمهوری اسلامی ایران هم از این چیز مبرا نیست. اینجا بسیاری از افرادها و بسیاری از اینایی که در منی حکومت ایران هستند، بعضیش قوم پرست هستند، بعضیش نژاد پرست هستند، بعضیش دین را میترکیب. در منی ویدیوهای ما گفتم سطح دین را که است گرفته و قوم پرستیشی از یزو دین چی بسیار که است شدت داره منی وجود چی. خب او حتما ظلم همونه. مو اگر توخنی دمونی جمهوری اسلامی اگر توخنی بسیاری از افرادها را خود ایرانی‌ها را انسان میگن که برای دیگه ایران که برای دیگه ایرانی‌ها ظلم کردن. مثلا یا بعض اوقات بعض از پلیس ها انسان میگن برای خود ایرانی‌ها که است میگو وقت ظلم مونه. خب اگر بگی که ایران چون که نظام جمهوری اسلامی است و اینجی اینا انقلاب آورد دیگه از بعد بگی که دیگه هیچ هم بدی انجام نمیشه. خب بس باید امام زمان علیه السلام حداقل ظهور کنه، چون که پورا 8 کروڑ انسان که است اینجی پورا اینا در مسئله یعنی در حد فرشته رسیدن. این نیست از آنمان. بسیاری از مسئولین از دیس چی بسته است، بسیاری از مسئولین از بسیاری از سیمیدارای از که است بلوک مصلحت‌های بسیار بدالی است. اینها عالمی که در تهران اینا لیا برتوخ کنی مسئله حجاب اجباری که اینا درو زدریه. واقعا بعض اوقات می کلیپار انسان تو مونه و در تهران خود انسان کی مرادم وحشت مونه یار این وضعیت به حجابی که سر چی حال رسیده. اینا درو جنگ کدری است. شاید 15% از نه یا 20% از نه که است انسان های خوب باشه که در یک بلوک جاهای در یک بلوک اداره‌ها دفترها اینا اونا سب رسایی نداره. لذا ظلم در هر جای بد است باید مزمت شونه. لیکن از اون باید توخ کنی که ایران اینترنشنل که از انگلند در میچله یا افغان اینترنشنل که از انگلند میچله و اینا تقریبا تلویزیونی چیزایی است دیگه میدیای یهودی است. اینا را پرچار مونن، اونا بسیار پروپاگاندا مونن، اینا بسیار اونا افواه است میندازه و د بزمنی سوشال میدیا اینا که است وایرال مونن و امو اهداف شوم خو که است از طریق سوشال میدیا، از طریق میدیا، از طریق خبرها، از طریق نیوز و غیره. این هم د زو اهداف است. خدا شاهد اینها د غم زو وانیم است. خدا شاهد اینا د غم زو جوان که بریش ظلم شده د غم زو نیست. اونا د اهداف زو منفی خود خمیسته. متاسفانه ازیل بعض سیکولر افراد که شما توخرین تناقض گویی از نارگر توخنی و تکرار زار توخنی که اینها آواز بلند مونن که بای
اینجا ظلم شده و بسیار سرصدا مونن، بسیار کس و ویلا مونن. اگر اینا انسانیت مکدن، اگر اینا هیونیتی مکدن، یا اینا واقعا بریم اصولای خود که مو انسانیت دوست داری، در بسیار جاها در ظلم شده است. اینها یک روز آواز بلند کرده. در افغانستان هم که بسیار در ظلم شده است، در پاکستان که در ظلم شده است، دمنی دیگه جاها در روسیه یا در قرار در ظلم شده است، میانمار هم برو بتوخن چه در ظلم شده است. اینها نمونن. اینها سوار میشه برای امزی سوشال میدیا و از طریق زید امزو امو بغض خوره، امو اهداف شخصی خوره، امو کینی خور کسی میخواه اظهار کنه. اینا در فکر انسانیت و در فکر انسان ها نیست. اینا میخواه که یمی خود مشهور کنه و از وقت کوشش نکنه بر فند بگیرن از مختلف NGOs و غیره، خود یک مشهور کنن باز اند امزو اهداف شخصی خود کسی برسه. لذا امیدوار هستم از من که مو که امروز که تو کنید دنیای دروغ، دنیای سوشال میدیای دروغ و پروپاگاندا و افواه است. موضوع بازی واقعا نخریم. حالات را باید تو کنیم و دقت کنیم. باید برای از زیاد پیام آمد که این طرف فلان خب عزیزم انسان دا امزو پس دست پرده پس پشت پرده که دسته هست اونها اول باید تحلیل کنه، توخ کنه، درست است. ظلم مش دیل از مم کسی ناراحت میشه. وقتی ما دیل از ما برای فلسطین ناراحت میشه، دیل از ما برای ازی جواد ناراحت نشنه. خب ما خو بس ما فندین نفهمیدم، بس ما کونو لظالم خصم للمظلوم او نار نفهمیدم. لیکن از اون طرف اگر بایی از آوی کلالوت مایی بگیری، مانندی بعضی از قوم پرستایزمو، مانندی بعضی از سیکولار افرادزمو، دیسی سیکولار افرادزمو و لیبرال افرادزمو و کامریج و از درو خود کامریج جور که تعلیمی خواهد خود مشهور کنه. مثل از نوالی نیست. در هر میدان الحمدلله مو در خلاف ظلم کسته که بودم و گپ زدیم، آواز کسته بلند کردیم. البته شرایط را، البته حالات را، البته گراوند ریلیتی رو مد نظر گرفته یکو پیام کسته دادی، یکو پیغام کسته دادی. امیدوارم که بعضی دفعه دیگه موی مزاحمت کنی و امیدوارم که حکومت ایران و دولت ایران که اینجا البته در مختلف اخبارها و نیوز در اومایی که او آدم گرفتار شده و او نمیری که در ظلم که کده امیتر باره انشالله که اینها اونا را انصاف که استمیل آمشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.